1396 چشم به جهان گشودند. دکتر پس از ادامه تحصیلشون در دانشگاه تهران 1337 به فرانسه رفتن و در دانشگاه دوفونیک انستیتو زبانشناسی اونجا به تفحص و تحقیق پرداختن. این شعر عقاب نام داره و بدون شک شاهکار ادبی دکتر خانلری هست و بسیار از منتقدین هم اعتقاد دارن که این شعر عقاب شاهکار شعر ادبی فارسی هست، معاصر فارسی. اینجور گفته میشه که دکتر این شعر رو پس از تعلم خاطری که در اثر مرگ زنده یا صادق هدایت بهشون دست داد گفتن، تمثیلی است از زندگی کلاغ و عقاب. مستظر هستیم که عقاب یک پرنده بسیار تیز پرواز و بلند پروازی هست ولی عمر بسیار کوتاهی داره و نقطه مقابل عقاب کلاغ هست که متجاوز از 300 سال عمر میکنه ولی بسیار حد پروازش پایین هست. و اینجور گفته میشه که عقاب وقتی لحظه مرگش فرا میرسه به صورت غریزی رو درک میکنه و به خاطر عشق که پرواز داره در بلندای پرواز خودش جان به جان آفرین تسلیم میکنه و بعد از اون هم مثل یک سنگ برخورد میکنه، ترمینال ولاسیتی میخوره زمین و متلاشی میشه. و من این رابطه یک دو نفر از شکارچی ها هم پرسیدم و گفتن که ما هیچ وقت بدن مردی عقاب رو ندیدیم. شعر دکتر اینجور شروع میکنه که گشت غمناک دل و جان عقاب، چو از او دور شد ایام شباب، دید کش دور به ایام رسید، آفتابش به لب بام رسید، باید از هستی دل برگیرد، ره سوی کشور دیگر گیرد، خواست تا چاره ناچار کند، داروی جویل در کار کند، صبحگاهی ز پی چاره کار، گشت بر باد سبکسیر سوار. گله که آهنگ چرا داشت به دشت، ناگه از وحشت پرولوله گشت، آن شبان بیم زده دلنگران، شد پی بره نوزاد دوان، کپ در دامن خاری آویخت، مار پیچید و به سوراخ گریخت، آهو استاد نگه کرد و رمید، دشت را خط قباری بکشید. لیک صیاد سری دیگر داشت، صید را فارغ و آزاد گذاشت، مشکل مرگ نکاریست حقیر، زنده دل را نشود از جان سیر، صید هر روزه به چنگ آید زود، مگر آن روز که صیاد نبود. آشیان داشت در آن دامن دشت، زاغکی زشت و بدندام و پلش، سنگ ها از کف طفلان خورده، جان ز صد گونه بلا در برده، روزها گشته افزون ز شمار، شکم آکنده ز گند و مردار، از سر شاخ را دید عقاب، ز آسمان سوی زمین شد به شتاب. گفت ای دیده ز ما بس بیداد، با تو امروز مرا کار افتاد، مشکلی دارم گر بگشایی، بکنم هر چه تو می فرمایی. زار و افسرده چنین گفت عقاب، که مرا اوم حبابیست براب، راست است این که مرا تیز پرست، لیک پرواز زمان تیزتر است، من گذشتم به شتاب از در و دشت، به شتاب ایام از من بگذشت، گرچه از عمر دل سیری نیست، مرگ می آید و تدبیری نیست. من و این شهپر و این شوکت و جاه، عمرم از چیست بدین حد کوتا، تو با این قامت و بال ناساز، از چه رو یافته ای عمر دراز، پدرم نیز به تو دست نیافت، تا به من زلگه جاوید شتافت، لیک ناگاه دم باز پسین، چون تو بر شاه شدی جایگزین، از سر حسرت با من فرمود، این همان زاغ پلید است که بود، عمر من نیز به یغما رفته است، یک گل از صد گل تو نشکفته است، چیست سرمایه این عمر دراز، راز اینجاست تو بگشا این راز. زاغ گفت ار تو در این تدبیری، عهد کن تا سخنم بپذیری، عمرتان گرچه پذیرت کم و کاست، دیگری را چه گناه کینز شماست، ز آسمان هیچ نیایید فرود، آخر از این همه پرواز چه سود، پدر من که پس از 300 و اند کان اندرز بود و دانش و پند، بارها گفت در این چرخ اسیر، بادها راست فراوان تأثیر، بادها چون زبر خاک وزن، دل و جان را نرسانند گزن، هرچه از خاک روی بالاتر، باد را بیش گزن دست و ضرر، تا بدان جا که بر اوج فلاک، آیت مرگ شود پیک هلاک. ما از این روی بسی یافته ایم، از بلندی روی برتافته ایم، زاغ را میل کند دل به نشیب، عمر بسیارش از آن گشت نصیب. دیگر این خاصیت مردار است، عمر مردار خوران بسیار است، گند مردار به این درمان است، چاره رنج توزن آسان است،
خیز از این پیش ره چرخ مپوی، تومه خیش بر افلاک مجوی. ناودان جایگهی سخت نکوس، به هزان کنج حیات و لب جوست. من که صد نکته نیکو دانم، راه هر برزن و هر کودانم. خانه اندر پس باقی دارم، وندر آن گوشه سراغی دارم. خانه گسترده الوانی هست، خوردنی های فراوانی هست. زان چه زان زاغ چنین داد سراغ، گنزاری بودن در پس باغ. بوی بد رفته از آن تا ره دور، معدن پشه مقام زنبور. آن دو همراه رسیدند زرا، زاغ بر صفه خود کرد نگاه. گفت خانی که چنین الوان است، در خور حضرت آن مهمان است. میکنم شور که در ویش نیم، خجل از ماحضر خیش نیم. گفت و بنشست و بخورد از آن گند، تا بیاموزد از او مهمان پند. اوم در اوج فلک برده به سر، پر زده در نفس باد سحر. ابرا دیده به زیر پر خیش، حیوان را همه فرمان بر خیش. بارها آمده شادان ز سفر، به رهش بسته فلک تاق زفر. سینه کبک و تذرو و تیهو، تازه و گرم شده تومه او. اینک افتاده بر این لاشه و گند، باید از زاغ بیاموزد پند. بوی گندش دل و جان تافته بود، حال بیماری دق یافته بود. دلش از نفرت و بیزاری ریش، گیت شد بستم دیده خیش. یادش آمد که در آن اوج سپهر، هست پیروزی و آزادی مهر. فر و آزادی و فتح و ظفر است، نفس خرم باد سحر است. چشم بکشود و به هر سو نگریست، دید گردش اثری زینها نیست. هرچه بود از همه سو خاری بود، وحشت و نفرت و بیزاری. بال بر هم زد و بر جست جای، گفت ای یار ببخشای مرا. سالها باش و بر این عمر بناز، تو و مردار تو و عمر دراز. من نیم در خوره این مهمانی، گند مردار تو را ارزانی. گر بر اوج فلک باید مرد، عمر در گند به سر نتوان برد. شه بر شاه هوا اوج گرفت، زاغ را دیده بر او مان شگفت. سوی بالا شد و بالاتر شد، راست با مهر فلک همسر شد. لحظه ای چند بر این چرخ که بود، نقطه ای بود و دیگر هیچ نبود.